ها تو دزدی کردی؟ این نوتونه خودش دفاع بکنه. خودت دفاع کن عزیز من، یه چیزی بگو جلوی بگه نمیتونم دفاع کنم. چرا اینجوری میکنه؟ نباشه. وانخ دادو! ببخشید من یه سوالی داشتم، چرا از دستش فرار میکنی؟ تو نبدونی که این بیماری وانختدو چی بی؟ اونقدر نبتونی از خود دفاع در وکنی که ومیری. چرا بهش میگیم وانختدو؟ ها این مخفف بیده، مخفف میدانی یعنی چی؟ یا اینم نوفهمی؟ میدانی این مخفف وقتی آدم نبتونه از خودش دفاع در وکنه ای بابا حالا که موقع این حرفا نبید که باید حالا کاری وکنیم، سعی وکنیم که وانختدو نوگیریم. زبانتو گاز نگیره. ها ما که مواظبیم این کیانوشو باید حالیش وکنیم. ما وگو هم حالا یک کاری وکنیم، این راه های انتقال وانختدو رو بهش وگوییم. یا ما وگو انتقال وانختدو از 5 طریق بیده. این یک، استفاده از فوتینای مشترک، یعنی از فوتینای یکی دیگه که آلوده استفاده وکنی که کیوون از این راه بگرفته. ها این دو، دیدن خواب او فرد آلوده. حالا گوش بگی. این سه، نگاه کردن بیش از 5 ثانیه به اون نقطه ای که قبلا فرد بیمار به اون نقطه خیره شده باشه. ها 4، انتقال از موها به جنین. او 5، این استفاده از فوتینای مشترک شایع ترینشه از طریق موها. موها؟ او موها نه، از طریق موها. موها. بله بگوام که شما من عرض کنم که حالا تصمیم بگیریم بریم آزمایش بعدیم، خدای نکردن نبگیم. آزمایش هم داره؟ بسیار عالی، بسیار عالی. عادی سالمه برو. عادی تو سر پیری خجالت نبکشی پولای بخشاری بالا بکشی؟ گوشتم کوچکونم چی وزنم تو پوزت بچسبی به دیوار مایو بکنی ها. سالم بی برو. عادی عادی گوش بکن، تو یه آدم نفهم چلمنگ بیخاصیت بیدی. اصلا در شأن بنده نیست جواب شما رو بدم، خواهش میکنم. مشکوک بزنه بره قرنطونه. اجازه بده، ای به رسم و رسوم ایجا آشنا نبیده. جوابش آوده. یه بار دیگه امتحان بکن. یک دفعه دیگه نمیشه، بره قرنطینه. یه بار دیگه امتحان بکن. مخبط! تو به چه حقی با من اینطوری حرف میزنی؟ آفرین، مشکوک نبید. برو سالم بید. بذار سرت بعدی.